نمیدونم حال تارا چطوره. از دیروز هیچ زنگی هم نزد. مطمئناً حرفای یاور رو شنیده و خیلی ناراحت شده. در ضمن شارژ پولی هم ندارم که بهش زنگ بزنم. رامی بیا، برات شیرینی آوردم. شیرینی؟ شیرینی به چه مناسبت؟ بهت گفته بودم واسه یه جلسه کاری میرم. جلسه موفقیت آمیز بود. اون رئیس هندی قبول کرد بهم پول قرض بده. واقعا این که خیلی خبر خوشحال کننده ایه. آره خبر خوبیه، اما خب یه مشکل دارم. چی شده؟ مشکل چیه؟ ببین رومی، خودت که میدونی دنیا بر اساس قانون بده بستون پیش میره. حالا اون رئیس هندی پسر خاله من نیست که 200,000 پوند رو همین جوری بهم قرض بده. خب چی میخواین بگین؟ من منظورتون رو نفهمیدم. من بهت میفهمونم. ببین، تو که میدونی چند وقتی شرایط مالی ما خوب نیست. من نهایت تلاشمو کردم، اما فایده چندانی نداشت. تو اگه بخوای پس میتونی تجارت منو سر و سامون بدی. اصلا جای سوال نداره. من همه تلاشمو میکنم. به من بگین من باید چی کار کنم؟ من میدونستم همین جوابو میدی. تو فقط باید یه کاری کنی. خواهرتو باید راضی کنی. تارا به این مسئله چه ربطی داره؟ به خاطر تارا این معامله صورت گرفته. من به توضیح میدم. ببین، اون رئیس هندی تقریباً دور و بر 50 سالشه. زن هم نداره. میخواد با یه زن جوون ازدواج کنه. خب منم برای صلاح تارا این فکر رو کردم که اگه تارا باهاش ازدواج کنه میاد انگلیس و خوشبخت میشه. یاور این چطور ممکنه؟ من چرا ممکن نیست؟ اما اون بارداره. با این شرایطش چطور میتونه ازدواج کنه؟ بسه من اون قدم کافر نیستم. حکم و دستور شرع خیلی خوب میدونم. بعد به دنیا اومدن بچه میتونه ازدواج کنه. تو خودت فکر کن خواهرت میاد لندن زندگی کنه. اون وقت مثل تو زندگی راحتی داره. اما تو باید اونو راضی کنی. یا تارا رو به ازدواج راضی میکنی، یا تو هم طلاقتو میگیری و برمیگردی پاکستان.